ابتدای رج 102 هستم. دوستان این رج رو من باید روی این بخش بافت بزنم و یه نکته هم بگم. اگر خاطرتون باشه توی قسمتی که با رنگ صورتی بافتم تعداد پایه های من 49 تا پایه بود و حالا توی رج جدید قراره که برسه به 54 تا پایه. پس توی ابتدای این بخش، انتهای این بخش و وسطش من باید پایه اضافه بکنم که حالا توضیحش رو میدم. ببینید برای شروع من میام این قسمت رو در نظر میگیرم. اینجایی که این رج پشتی، ببینید سومین رجی که اینجا دارم، رج پشتی متصل شده به این فضا. اینجا رو رها میکنم، پایه بعدیش رو نخم رو متصل میکنم. خب پایه هایی که باید ببافم پایه بلند هستش دیگه. پس به جای پایه اول من 3 تا دونه زنجیره میزنم و میام اینجا تعداد پایه هام رو میشمارم 1 و 2. ببینید یک گندمی بعد از این اتصال رو رها میکنم، میام قلاب رو میبرم زیر گندمی دوم، نخ میگیرم به شکل یک پایه کوتاه، بافت رو انجام میدم. حالا میام اینجایی که این رج من متصل شده، یه دونه پایه بلندم اینجا میبافم تا اینجا شد 2 تا پایه. بعدش میام این قسمت رو بافت بزنم. ببینید اینجا من 49 تا پایه داشتم که یک پایه توی قسمت مرکزی قرار گرفته که ببینید این پایه برجسته هستش. بعد این یک پایه رو من میخوام کم کنم، میشه 48 تا پایه. 48 تا پایه 24 تاش این سمت هستش و 24 تاش این سمت. حالا من میام روی تک تک پایه هایی که این قسمت دارم یه دونه پایه بلند میبافم. فقط یه نکته رو هم اضافه بکنم و اون این که ببینید دوستان به اشتباه این قسمت رو بافت نزنید و ببینید این مال این قسمت نیم دایره ما هستش. پایه های من از اینجا شروع میشه. اگر هم توی بافتتون مشخص نبود میایید با دست یه مقدار این بافت ها رو از هم دیگه فاصله میدید و پایه های این قسمت پشت کاملا مشخص میشه که ما قراره بافت رو اونجا انجام بدیم. از همین پایه اول شروع به بافت میکنم، هیچ پایه ای رو جا نندازید تا برسید به قسمت مرکزی بافتتون. باید 24 تا پایه هم اینجا بافته باشه. خب من توی این قسمت 24 تا پایه رو بافتم، رسیدم به این قسمتی که پایه برجسته من هستش. دوستان یه مطلب رو یادم رفت بگم و اون این که پیشنهاد طراح برای بافتن این قسمت ها استفاده از رنگی هستش که اینجا به کار رفته. خب ببینید من الان رسیدم به این پایه برجسته. البته با این 2 ردیف جلویی کار ندارم و باید بافت رو پشت انجام بدم. این قسمت من 2 تا دونه پایه بلند می بافم، 1 و 2 و بعدش میام روی این قسمت که 24 تا پایه دیگه برای من باقی مونده، روی هر کدوم یه دونه پایه بلند میزنم تا برسم به این فضا. خب من 24 تا پایه این سمت رو هم بافتم و میخوام یه نکته کوچولو رو باز هم بگم. ببینید دوستان بعد از این که تعداد پایه هاتون کامل شد به اشتباه اینجا رو بافت نزنید. میام اینجا رو رد میکنم، قلاب رو میبرم داخل این فضایی که ببینید این رج صورتی رنگ به این بخش متصل شده. اینجا هم یه دونه پایه بلند و میام روی پایه کناریش هم یه دونه پایه بلند و 1 2. ببینید یه گندمی رو رها میکنم، قلاب رو میبرم زیر گندمی دوم، نخ میگیرم متصل میکنم و نخم رو کات میکنم. یه توضیح کلی هم بدم در رابطه با تعداد پایه ها چون خیلی مهمه. مطمئن باشید که اینجا تعداد پایه هاتون کامل شده. ببینید من گفتم اینجا 49 تا پایه دارم، 24 تا این سمت تکی بافته شد، 24 تا این سمت، مجموعش شد 48 تا. رو وسطی 2 تا بافتم که شد 50 تا. 2 تا قبل از این قسمت نیم دایره و 2 تا هم بعد از این قسمت بافتم، مجموع پایه ها شد 54 تا پایه. و یه نکته دیگر رو هم میخوام توضیح بدم. ببینید وقتی که ما اینجا میگیم فرضاً 2 تا دونه پایه رد کنید رو بعدی بزنید یا 3 تا رد کنید، این قسمت ها رو دقیق باشید موقعی که میخواید رج های جدید رو اتصال بدید، برای اینکه اگر اینجا اشتباهی صورت بگیره حتما توی رج های بعدی به مشکل برمیخورید. هم تعداد پایه هاتون کم میاد و هم اینکه اینجا بافتتون چی میخوره. اگر که داشتین بافت رو انجام میدادید ببینید دیدید که این قسمت ها یه حالت غیر طبیعی داره، یه حالت چین خورده ناجور داره. یه نگاهی به تعداد پایه هاتون بکنید. ابتدای رج 103 هستم. دوستان توی این رج پایه هایی که میبافم پایه دوبل هستش که به صورت نیمه بافته میشه و این که من بافت رو روی لبه خارجی گندمی قرار انجام بدم، فقط یک لبه از گندمی، این رو حواستون باشه. و نکته بعدی این که دوستان اینجا هیچ پایه‌ای رو جا نندازید
یک قسمتی که من نگران هستم بعضی از دوستان فراموش بکنن این هستش که ببینید من اینجا 2 تا پایه دارم، پس باید این پایه رو هم در نظر بگیرم. گندمی پایه میشه اینجا و ببینید برای پایه قبلترش میشه اینجا. خب گفتم که پایه هم پایه دوبل هستش دیگه. نخ رو که متصل کردم 4 تا دونه زنجیره میزنم. 1 2 3 4. میام روی گندمی پایه دوم که اینجا دارم یه دونه پایه دوبل میبافم و پایه دوبل رو کامل نمی کنم، به صورت نیمه میبافم. میام روی گندمی پایه بعدی همین کار رو تکرار میکنم. وقتی که تعداد پایه هم شد 3 تا با هم دیگه یکیشون میکنم و میام اینجا. ببینید از اینجا که نخ سبز رنگ متصل شده پایه هم رو میشمارم. 1 2 3 و 4. قلاب رو میبرم زیر گندمی پایه 4، نخ میگیرم و بافتم رو انجام میدم. ببینید یک همچین بافتی به من میده که خب از این بافت توی رشهای قبل هم تمرین کردیم دیگه. 3 تا دونه زنجیره میزنم، میام پایه های بعدی رو ببافم. باز یک دوبل نیمه، یه دوبل نیمه روی پایه بعدی و یه دوبل نیمه روی پایه بعدی. وقتی 3 تا شد با هم دیگه یکیشون میکنم. فقط یه نکته رو اینجا بگم. ببینید دوستان، من برای اینکه بافت مرتب تری داشته باشیم توی قسمت های قبلم میگفتم که قلاب رو میبرم ببینید زیر این پایه، نخ میگیرم و یه پایه کوتاه میزنم. این باعث میشه که بافت من مرتب تر و تمیزتر درآد. اما یه نکته دیگه هست. اگر شما وقتی که این بافت رو انجام میدید، حالا به خاطر شل بودن دستتون یا به خاطر شماره قلابتون متوجه میشید که لبه بافتتون چین میخوره، میتونید این کار رو انجام ندید. پس این قسمت رو بسته به بافت خودتون رعایت بکنیدش. چون در اصل این قسمت اصلا توی توضیح دستور اصلی بافت هم وجود نداره. من فقط گفتم برای اینکه بافت بهتری داشته باشیم. خب 3 تا زنجیره زدم، میام دوباره پایه های دوبل رو تکرار میکنم و وقتی که شد 3 تا پایه همه رو با هم یکی میکنم تمیزکاری و باز هم 3 تا زنجیره میرم سراغ بافت بعدی. فقط تا قاعدتاً باید تا این بخش بافت 18 تا بافت گلبرگی به این شکل داشته باشم. دوستان وقتی که رسیدم به این قسمت باز میام از اینجایی که نخ سبز رنگ متصل شده 1 2 3 و 4 تا پایه میشمارم. قلاب رو میبرم زیر پایه 4 و نخم رو متصل